سلام به همه. امیدوارم ظهر خوبی رو شروع کرده باشین و سلامتی برای همتون آرزو دارم. دومین ویدیوییم. شیرین پیشمه دوستم و یه شیرینی درست میکنم، اسم عجیبی داره، اسمش دروماست، یعنی خیال کردن، خیال بافی سوئدیه. به سوئدیه دروماست میشه، ولی شکلش خیلی قشنگه و خوشمزه است. معمولا این تو عید تو ایران درست میشه. من سریع برم برای ویدیو، میخوام از اینا استفاده کنم، ولی میگم من چند تا چیز میخوام امتحان کنم برای جشن بچه هم. با امید خدا ببینم چه چیزی خوب در میاد. با تقریبا بین 40 تا 50 گرم من کره میخوام توش بریزم و 3 قاشق شکره، 2 قاشق روغنه و تقریبا 2 دیسی آرده باید علک کنین و 1 قاشق من با این قد سرپر نباید، سرخالی باشه، وانیله و این یه ذره عجیبه اسمش یورسالت اسمشه، مثل جوش شیرینه و اینا توی شرکت ها مثلا مثل ویلیس پیدا میشه، ایکا مکسی، یعنی جلو تو اینا اینجوریه. اینا اندازه 1 قاشق من توش میریزم. چای خوری. اول از همه کرهه با شکره که قاطی شد بر روغن اضافه میشه و آرده و تیکه تیکه میریم جلو. الان من کرهه رو ریختم، شکره رو میریزم، بعد میبرم یه ذره میزنم به هم، بعد میارم روغنم اضافه میکنم و آرده تیکه تیکه تا میارمش جلو. و الان نوبت روغن است. روغن من میریزم، بعد آرده، بعد دوباره میزنمش تا قشنگ قاطی بشه. پودر وانیلرم الان توش میریزم و این مثل جوش شیرینه، اونم میزنم توش، اسمش عجیب غریبه، یورسالت. اسم عجیبی داره. اصلا الان من میریزمش اندازه 1 قاشق مربع خوری من میریزم توش، بس من بستشه و 1 قاشق سرخالی هم وانیل و میریم برای به همش بزنم. اینجوری عزیزانم نگاه کنیم، من قشنگ به همش زدم. اینجوری گلوله درستش میکنیم و یه دونه از این بادوم توش میذاریم. من اندازه این قدر برداشتم. دستتون یه ذره چرب کنین، بعد مثل گرد در میارین، گلوله‌ای مثل توپ میدازیم تو اینا و یه دونه حالا یا گردو یا من بادوم میخوام بذارم روش. بعد فرتونم حتما از قبل داغ کنین 20 دقیقه رو 180. ولی اگه دیدین فر با فر فرق میکنه، دیدین خیلی زیاده، کمش کنین. وقتی اینا تموم شد برمیگردم براتون. اینم آخر شیرینی درومامون، این شکلی شده، یه چیز خیلی عالی شد. برای جشنها سریع و سرم حاضر میشه.